رزیدنت ایول یه بازی ویدیویی ساخته ی شرکت ژاپنی کپکامه، همونایی که استریت فایتر، مگامن، دیویل می کرای، مانستر هانتر، اونیموشا و خیلی از بازی‌های بزرگ و کوچیک دیگر رو ساختن. هدف کپکام این بود که یه تجربه ترسناک بسازه که از تکنولوژی جدید دهه 90 میلادی، مخصوصاً گرافیک سه‌بعدی پلی استیشن به خوبی استفاده کنه. پلی استیشنی که انقلابی در شکل و شمایل بازی‌های جریان اصلی ایجاد کرده بود و باعث شده بود تب ساخت بازی‌های سه‌بعدی حسابی داغ بشه، که در نهایت منجر به ساخت بازی جریان سازی به نام رزیدنت ایول به کارگردانی شینجی میکامی شد. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 فکت جالب درباره بازی رزیدنت ایول 1. جالبه که بدونین شینجی میکامی یعنی خالق فرانچایز رزیدنت ایول وقتی بچه بود آرزو داشت راننده فرمول 1 بشه. شاید اگه به این آرزوش میرسید ما هرگز نمیتونستیم مجموعه رزیدنت ایول رو تجربه کنیم. میکامی علاقه زیادی به فیلم‌های ترسناک داشت. فیلم‌های مورد علاقه‌اش د تکساس چینسو مسکر و ایول دد بود. میکامی از دانشگاه دوشیشا در رشته تجارت و بازرگانی فارغ التحصیل شده بود. در سال 1993 میکامی شروع به ساخت یه بازی ترسناک تو سبک ماجرایی برای کنسول پلی استیشن 1 میکنه. داستان بازی توی یه عمارت مخوف روایت میشد. اسم این بازی رزیدنت ایول بود. رزیدنت ایول قرار بود به عنوان بازسازی یا به عبارتی با الهام از یه بازی دیگه از شرکت کپکام به نام سویت هوم که اون بازی هم از روی یه فیلم سینمایی ژاپنی با همین نام ساخته شده بود ساخته بشه. بازی سویت هوم رو توکورو فوجیوارا ساخته بود. اولش قرار بود رزیدنت ایول رو هم توکورو فوجیوارا بسازه، اما ظاهرا فوجیوارا کار رو به میکامی میسپاره. میکامی در ابتدا نسبت به قبول این پروژه بیمیل بود، چون به گفته خودش از ترسیدن متنفر بود، اما در نهایت ساخت بازی رو قبول کرد. بازی رزیدنت ایول 1 اولش بایوهازارد نامگذاری شده بود، یه بازی اکشن ماجرایی با ترکیبی از کاراکترهای سه‌بعدی و تصاویر پس‌زمینه‌ای از پیش رندر شده، زامبی‌ها و هیولاهای مختلف. حال و هوای بازی به شدت تحت تاثیر فیلم‌های جورج رومرو، کارگردان پرآوازه ژانر وحشت بود. جورج رومرو همون کارگردانیه که تیزرهای لایو اکشن بعضی از بازی‌های سری رزیدنت ایول رو هم کارگردانی کرده. انتشار بازی تو غرب به دلیل وجود یک گروه هارد راک نیویورکی به همین نام یعنی بایوهازارد به مشکل میخوره. واسه همین تیم شاخه آمریکایی کپکام اسم رزیدنت ایول رو برای انتشار پیشنهاد میده. بازی در تاریخ 22 مارس 1996 تو ژاپن و بعدتر تو آمریکای شمالی منتشر و به یکی از موفق ترین عناوین کنسول پلی استیشن 1 تبدیل میشه. جالبه که بدونین بازی رزیدنت ایول هنوز هم تو ژاپن با نام بایوهازارد منتشر میشه. رزیدنت ایول اولین بازی بود که تحت ژانر سروایوال هورر یا وحشت و بقا عرضه میشد، عبارتی که کپکام ابداع کرد و ازش تو تبلیغات بازی استفاده میکرد. رزیدنت ایول به نماد سبک وحشت و بقا تبدیل شد، به طوری که تا امروز بازی‌های زیادی تو این سبک عرضه شدن و از المان‌های موجود تو رزیدنت ایول مثل خشاب و منابع محدود یا حل معماهای مختلف استفاده کردند. از مهمترین شخصیت‌های بازی رزیدنت ایول 1 که بعدتر به نمادهای این فرانچایز تبدیل شدند، جیل ولنتاین، کریس ردفیلد و آلبرت وسکر بودند. پدر جیل فرانسوی و مادرش مهاجر ژاپنیه. جیل در اوایل دهه 1990 میلادی در ارتش آمریکا خدمت میکنه و توجه نیروی دلتا از شاخه نیروی زمینی ارتش آمریکا که نیروی اول مبارزه با تروریست بود رو به خودش جلب میکنه. جیل در دوره طاقت فرسا و سخت آموزش کماندویی شرکت میکنه و موفق میشه اونو با موفقیت به پایان برسونه. جیل در زمینه کاشت بمب، باز کردن قفل‌های پیچیده و مقاومت در شرایط سخت به درجات بالای مهارتی دست پیدا میکنه، به طوری که از معدود زنایی به حساب می اومده که این دوره‌های کماندویی رو پشت سر گذاشته بودند. در سال 1996 جیل ولنتاین توسط آلبرت وسکر به گروه استارز ملحق میشه، جایی که با کریس ردفیلد آشنا میشه و اونا ارتباط محکمی چه از لحاظ حرفه‌ای و چه از لحاظ عاطفی برقرار میکنند. کریس ردفیلد هم یکی از شخصیت‌های اصلی بازی رزیدنت ایول 1. کریس ردفیلد و خواهرش کلر ردفیلد پدر و مادر خودشون رو از دست دادن و تنها اعضای باقی مونده خانواده‌شونن. کریس در بزرگسالی به نیروی هوایی ایالات متحده میپیونده و دوره آموزشی خلبانی هواپیما و هلیکوپتر رو میگذرونه.
پس از ترک نیروی هوایی در سال 1996 گروه استارز که یه واحد ویژه اجرای قانون در شهر راکون سیتی بوده بهش پیشنهاد کار میده. کریس این پیشنهاد رو قبول میکنه و به عنوان یکی از افراد کلیدی شاخه آلفا یا به اصطلاح آلفا تیم گروه استارز منصوب میشه، جایی که استعداد فوق‌العاده‌اش تو کنترل انواع سلاح‌های گرم باعث میشه که اون به عنوان تیرانداز برتر واحدش شناخته بشه. کریس در اون مقطع زمانی با فرمانده گروه استارز یعنی خود آلبرت وسکر پرآوازه هم روابط خوبی داشت و وسکر رو به عنوان یه رهبر قابل اعتماد و کاربلد قبول داشت، گرچه بعدها به دشمن قسم خوردش تبدیل شد. واسه ما قبلا فکت‌های کلیدی آلبرت وسکر رو تو کانال گذاشتیم که میتونین از طریق لینک‌هایی که تو دیسکریپشن همین ویدیو هست اون ویدیو رو ببینین. در بهار سال 1998 در راکون سیتی گزارش‌های پراکنده از قتل‌هایی که قربانیان در اون خورده شده بودند و همچنین حملات حیوانات به کوهنوردان و ساکنان نزدیک جنگل‌های راکون سیتی منتشر شد. این جنایت‌ها شامل تکه تکه کردن خشونت‌آمیز صورت و بیرون آوردن اعضای بدن میشد. پلیس تحقیقات گسترده‌ای رو در این زمینه در کوهستان آرکلی واقع در اطراف راکون سیتی آغاز کرد، اما نهایتاً نتونست هیچ مظنونی رو شناسایی کنه. پس از گذشت 2 ماه و پیشرفت اندک در تحقیقات و همچنین افزایش تعداد قتل‌ها، پلیس شهر راکون تسلیم فشار عمومی شد و مسئولیت پرونده را به گروه استارز سپرد. در 23 جولای شاخه براوو از گروه استارز برای بررسی منطقه قتل‌ها به کوهستان آرکلی سفر میکنه، اما در طی یک حادثه سقوط میکنه و تماس رادیوییش با مرکز قطع میشه. شب بعد تیم آلفا برای بررسی قطع شدن تماس رادیویی تیم براوو به همون منطقه اعزام میشه که کریس ردفیلد و جیل ولنتاین هم به همراه گروه به منطقه میرن. اونا بعد از رسیدن به منطقه توسط یه سری سگ زامبی غافلگیر میشن و به سمت عمارتی که در همون حوالی قرار داره حرکت میکنن. بعد از رسیدن به اون عمارت و پس از جریاناتی کریس متوجه میشه که این عمارت با شرکت دارویی آمبرلا ارتباط داره و توسط بنیانگذار این شرکت یعنی آزول اسپنسر ساخته شده. اینا اتفاقاییه که تو بازی رزیدنت ایول 1 رخ میده که میتونین از طریق لینک هایی که تو دیسکریپشن همین ویدیو قرار داره داستان اون بازی رو با جزئیات دنبال کنین. در سال 2002 ریمیک بازی رزیدنت ایول 1 منتشر شد که در واقع یکی از اولین ریمیک های مدرن تاریخ ویدیو گیم به حساب میاد. این بازسازی بازی رو در همه زمینه‌ها از جمله گرافیک، گیم پلی و صداگذاری ارتقا داد و به یکی از بهترین ریمیک های تاریخ تبدیل کرد. زامبی که تو ریمیک 2002 رزیدنت ایول 1 قبل از صفحه عنوان از تخت بلند میشه، انگار اشاره‌ای به یه صحنه معروف تو فیلم کلاسیک 1978 جورج رومرو یعنی دان آف د دد. جولیا واد رئیس مدل جیل تو بازی ریمیک رزیدنت ایول 1 و از نظر خیلی از طرفدارا بهترین طراحی چهره برای جیل به حساب میاد. طرفدارای رزیدنت ایول خیلی از جولیا واد میخواستن جیل رو کاسپلی کنه، ولی اون این کارو نمیکرد تا اینکه یکی از طرفدارا یک کلاه با لوگوی استار طراحی میکنه و براش میفرسته و جولیا واد با دیدن این کلاه تصمیم میگیره لباس جیل رو بپوشه. جیل تو رزیدنت ایول 1 از اسلحه برتا استفاده میکنه، ولی تو بقیه شماره ها از اسلحه مخصوص خودش که تو فروشگاه گانشاپ کندو ساخته شده استفاده میکنه. جالبه که بدونین بازی The Last of Us از استودیوی نادی داگ یه اچیومنت توی یه قسمت از بازی داره به اسم مستر آف آنلاکینگ یا استاد باز کردن قفل‌ها که در واقع اشاره‌ای به دیالوگی که بری برتون درباره جیل ولنتاین تو بازی رزیدنت ایول 1 میگه. Here's a lockpick. It might be handy if you, the master of unlocking, take it with you. در ابتدای چپتر 2 بازی ایویل ویدین 1 یه صحنه وجود داره که ما رو به شدت یاد بازی رزیدنت ایول 1 اوریجینال میندازه. از اونجایی که کارگردان ایویل ویدین و رزیدنت ایول 1 خود شینجی میکامیه، این شباهت اصلا نمیتونه تصادفی باشه. لارا کرافت، ملکه باستانشناسی، شکارچی گنج و قهرمان بیچون و چرای سری توم ریدر، از دل معبدهای باستانی پر از تله‌های مرگبار و معماهای پیچیده گرفته تا رازهای خاک خورده تاریخ که فقط یه ذهن تیز مثل لارا میتونه بازشون کنه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با فکت‌های جالب درباره کاراکتر لارا کرافت از فرانچایز توم ریدر.